قابلتون نداره وسط مستقیم یه دونه حالا بس یکم بخوریم تا نه بانک سپید خبر پلیستر همونه که من رنگ میکنم یه دونه یعنی این چنده با ما هم میشه بریم اینجا مستقیم بریم یه دونه برای توی مغازه روشنی کنید یا توی اون بگیرید آقا اگه هرچی آرامش بخش میشه بگیر من تا 80 نه توی خالو کلن تو پستره دیگه موضوع یه دونه چیز بزنم
تنازم قشنگ بگیری آقا رحمتزنی شماره کارت تو بده حالا بستش حالا بده بخره چی گفتی؟ کلا تیره نداره دنیای مثلا اون یکی قابلتون نداره وسط تنگامون کلا 230 بعد کلا نه من 210 قیمت بهش زنگ بزنم تداخل کردی خدا بدن تو بود بعد درس گرفتی الان اونجا اومدی این محدوده رو برم پلان آره نه
جناب بگرد سایز بعد میشمونه سایز بزرگنده ها دیگه اگه عمل آوردنی سایز اندازش میشه تعویض ولی اینا هم بعید نیست مگه اینکه خیلی شبه نهارش اگه نمیگیری بده من یکم بخوریم تانسه برسه رنگ‌ترمیاش خیلی زیاده کارتای شای نداره برو چون خوردن شما برگشتیم تایم امتحانات میشه امتحان دانشگاه مثلا بچه ها میان از ساعت